درود بر شما همراهان عزیز، با برنامه دیگه ی از زنان امید در خدمت شما و مهمان خونه های گرم و صمیمی شما دوستان عزیز خواهیم بود. امیدواریم که برنامه امروز ما برای شما مفید باشه. دوستان سلام و درود بر شما محبوبان خداوند، من فرشته هستم و کنار نوشین عزیز امروز هم شما رو خدمت خواهیم کرد. بله دوستان، امروز میخواییم در بخش درس زندگی در مورد خطرات سقط جنین برای خانم ها صحبت بکنیم و در درس روحانی از اینکه خدا تک تک انسان ها را میشناسه و از زمان بسته شدن نطفه بهشون اهمیت میده با شما صحبت خواهیم کرد. بله، پس با برنامه امروز زنان امید همراه باشید. عسل داشت گریه میکرد، دوباره باردار بود. اون مادر 6 بچه بود و کوچکترینشون فقط 5 بود. وقتی این بچه جدید به دنیا می اومد، بچه کوچیکش تازه 1 می شد. عسل خیلی خسته شده بود. نمی تونست بیشتر از این خودشو درگیر کنه. الانم یه بچه دیگه تو راه بود. اون عاشق بچه هاش بود و همیشه فکر می کرد که سقط جنین کار اشتباهیه. اما الان واقعا ناامید شده بود. نمیدونم شما هم تا حالا این حس رو تجربه کردین یا نه. اکثر ما فکر میکنیم که زن ها عاشق بچه ها هستن، اما همیشه هم اینطور نیست. شاید نگران خرج و مخارج بچه ها باشی، یا از این بترسی که نتونی به کارت ادامه بدی، یا نکنی مشکلی توی ازدواجت به وجود بیاد. خب بریم ببینیم ادامه داستان عسل چی شد. عسل کلی فکر کرد. در نهایت به این نتیجه رسید که نمیتونه مسئولیت یه بچه دیگر رو به عهده بگیره. خیلی احساس بدی داشت، اما مجبور بود قبل از اینکه همسرش متوجه بارداریش بشه، قال قضیه رو بکنه. میدونست که همسرش موافقت نمیکنه. توی فرهنگی که اون بزرگ شده بود، میخواست تا جایی که میتونه وارث داشته باشه. اصل یه نفر رو توی روستاشون میشناخت که میتونست برای سقط جنین بهش اعتماد کنه و هزینه زیادی هم نمیگرفت. پس وقتی شوهرش به شهر رفت، عسل تصمیم گرفت که به دیدن اون زن بره. اون فکر میکرد که به دنیا آوردن یه بچه دیگه وحشتناکه، اما بلایی که اون روز به سرش اومد خیلی بدتر بود. پیرزن از یه چوب بلند استفاده کرد تا ورودی رحم رو باز کنه و بتونه جنین در حال رشد و از بین ببره. چه فاجعه‌ای نوشی. واقعا چقدر دردناک. اون گفتش که وقتی جنین مرده باشه، رحم عسل اونو به سمت بیرون هل میده، اما به طور تصادفی چوبو بیش از حد به داخل فرو کرد و باعث شد که باکتری وارد بدن عسل بشه. پیرزن متوجه این موضوع نشد و عسل فکر کرد که اون درد طبیعیه. بعدش رفت خونه و درد زایمان و خونریزی شروع شد. بعد از ظهر همون روز عسل تب کرد و شروع به استفراغ کرد و درد وحشتناکی توی شکمش داشت. در نهایت بچه بزرگش برای کمک به سمت خونه همسایه رفت و اونو به بیمارستان رسوندن. کارکنای بیمارستان متوجه شدن که چه اتفاقی افتاده. اونا بلا فاصله از طریق سرم مایعات و آنتیبیوتیک وارد بدنش کردن. اما عسل خیلی حالش بد بود. وقتی همسرش به خونه رفت، همسایه بهش خبر داد که عسل رو بردن بیمارستان. وقتی وضعیتش رو دید خیلی ناراحت شد، اما عسل بهش گفت دیگه نمیتونستم یه بچه دیگه بیارم. فکر میکردم این کار راحت و سریع انجام میشه. متاسفم. کارکنان بیمارستان خیلی سعی کردند که جونش رو نجات بدن، اما اون شب عسل دار فانی رو وداع گفت. وای نوشین چه غم انگیزه. باور نکردنیه فرشته جان. بله، دکتر خیلی ناراحت بود و گفت زنای زیادی رو دیدم که در نتیجه سقط جنین آسیب جدی دیدن و جونشون رو مثل عسل از دست دادن. استفاده از وسایل آلوده باعث ایجاد عفونت در داخل بدنشون شده.
اگر زن و شوهرها میتونستن راجع به بچه دار شدن با هم صحبت کنن و با هم به تفاهم برسن، این جور مسائل پیش نمیومد و موضوع خیلی راحت‌تر حل میشد. شوهر عسل به شدت برای از دست دادن همسرش غمگین و به هم ریخته بود. اون عسل رو خیلی دوست داشت و الان باید به تنهایی از 6 تا بچه مراقبت میکرد. میدونست که حرف دکتر درسته و افسوس میخورد که چرا زودتر به حرف همسرش گوش نداده. اما افسوس که دیگه خیلی خیلی دیر بود. خیلی جای تأسف واقعا. عزیزان، امروز راجع به زنی شنیدیم که به دلیل سقط جنین غیرقانونی جونش رو از دست داد. واقعا داستان غم‌انگیزی بود. متاسفانه در بعضی از جاها مردم برای کنترل تعداد خانواده از روش‌های مدرن استفاده نمی‌کنند و این مسائل خیلی پیش میاد. درسته فرشته جان، توی بعضی مناطق سقط جنین روش رایجی برای جلوگیری از بچه دار شدنه و زنای زیادی جونشونو از دست میدن. واقعا خیلی دلم به حال اون زنا و بچه‌هایی که از بین میرن میسوزه. طبق آمار سازمان بهداشت جهانی، تقریبا نیمی از عملهای سقط جنین توسط افرادی انجام میشه که شایستگی انجام اون کار رو ندارن و طبق استانداردهای بهداشتی عمل نمی کنن. تقریبا بیشتر این سقط جنین های غیر بهداشتی توی جامعه هایی که پیشرفته است اتفاق می افته. اما بعضی از مراکز سقط جنین قانونی هستند، اما امن نیستند. گاهی اوقات در این مراکز توصیه های درستی به زنها ارائه نمیشه و اونا را تشویق به سقط جنین می کنن. متاسفانه میخوام بهتون بگم که سقط جنین حتی اگه توی بیمارستان اتفاق بیفته باز هم عمل امنی نیست. مگه میشه سقط جنین و یه پروسه امن دونست؟ واقعا کشتن یه بچه هیچ وقت کار امنی نیست. وقتی بهش فکر میکنم قلبم به درد میاد. واقعا درسته نوشین جان. امروز ما میخوایم به خطراتی که سقط جنین برای مادران داره براتون توضیح بدیم. من در این باره خوندم که بعد از سقط جنین دهانه رحم اغلب ملتهب میشه. ممکنه زیاد مشخص نباشه، اما اغلب منجر به بیماری التهابی لگن میشه که میتونه به طور دائم به لگن آسیب برسونه. همینطور میتونه در آینده منجر به سرطان دهانه رحم بشه که این امر ممکنه مادر رو به کشتن بده. بله، زنانی که سقط جنین انجام میدن توی بارداری‌های بعدی بیشتر دچار مشکل میشن. ممکنه بعدها باردار شدن براشون دشوار یا حتی غیر ممکن بشه. سقط جنین یکی از دلایل اصلی ناباروریه. احتمال داره که این زنا بعد از سقط جنین حاملگی پیچیده یا سقط جنین‌های متعدد داشته باشن و احتمال اینکه بچه‌های بیمار یا نارس داشته باشن هم زیاده. اگر تعداد سقط جنین‌ها زیاد باشه، خطراتش هم مسلماً بیشتره. میدونی نوشین جان، نگرانی من صرفاً در مورد خطرات جسمانی این موضوع نیست. چون میدونم که خیلی از زن‌ها بعد از این کار از ناراحتی‌های عاطفی و احساسی زیادی رنج می‌برن. بله، من خیلی زیاد شاهد این امر بودم فرشته جان. به نظر من یه مادر همیشه عزادار فرزند از دست رفتش هست، حتی اگر سالهای سال ازش گذشته. خیلی از مادرها رو دیدم که افسرده میشن و بیشتر اوقات دوست ندارن در مورد این موضوع حتی حرف بزنن. اما خیلی هاشون فکر میکنن که راه دیگه ای نداشتن، چاره دیگه ای نداشتن. درسته، شاید مثل عسل حس میکنن که نمیتونن شرایط رو کنترل کنن. شاید از طرف همسر یا اعضای خانوادهشون یا دولت یا جامعه‌ای که درش زندگی میکنن مجبور به انجام این کار شدن. خیلی ناراحت کننده است. اگر دوست عزیز تو هم درگیر چنین موضوعی هستی، عمیقاً باهات همدردی میکنم خواهر عزیزم. اما میدونم خدا من شرایط تو رو درک میکنه و دعا میکنم که راه درست رو نشونت بده. اینکه این مادرها اغلب ناراحت، غمگین و دلخور باشن تعجبی نداره.
چون معمولا احساس گناه میکنن و این احساس گناه به خاطر شکستن قانون یا شریعت نیست، بلکه عمیقا همگی میدونیم که کشتن یه بچه کار درستی نیست. بله دقیقا، من خیلی شنیدم که مادرها درباره این غم عمیق حرف میزنن و میگن فقط زمانی تونستن به آرامش برسن که در پیشگاه خدا اعتراف کردن و بخشش اونو طلبیدن. ولی خب بازم خیلی هستن که به راحتی درباره خلاص شدن از بارداری صحبت میکنن، ولی واقعا راحت نیست. برای کنترل خانواده بهتره که از روش‌های پیشگیری استفاده کنن تا مجبور نشن که در نهایت به فکر کشتن یه بچه بیفتن و یه زمانی مجبورن تصمیم به این مهمی رو بگیرن. لطفاً عزیزان خوب فکر کنین و تمام خطرات و جوانبش رو در نظر بگیرین. زندگی شما و فرزندتون با ارزشه. ازتون خواهش میکنیم بیشتر به فکر باشین. عزیزان یک استراحت کوتاه میکنیم، یه سرودی گوش میکنیم و دوباره برمیگردیم با قسمت روحانی برنامه.